مسئله 240. توی مسئله میگه اگر این 4 تا میله از جنس فولاد باشن و نیروی 36 کیلونیوتن بهش وارد بشه، با دونستن مساحت میله آبی و CD که برابر 200 میلیمتر است و مساحت میله EF که برابر 625 میلیمتر مربع هست، اگر میله BDE صلب باشه، یعنی تغییر شکل ناچیزی داشته باشه، مقدار تغییر شکل EF رو پیدا بکنید و همچنین تنش ها رو توی هر میله به دستش بیارید. خب برای اینکه مقدار جابجایی ها رو پیدا کنیم و تنش ها رو پیدا کنیم، اول لازمه که نیروها رو توی اعضا پیدا کنیم. خب برای اینکه نیروها رو پیدا بکنیم، من میام میله BDE رو میکشمش. دقت داشته باشید که این مجموعه متقارن هست، هم از لحاظ نیرویی هم از لحاظ هندسی. پس نیروها توی آبی و نیرو توی CD با هم برابر هستن. خب اینجا یک نیروی 36 کیلونیوتنی داریم و از پایین یک نیروی پی ای داریم و اینجا هم نیروی پی دی و نیروی پی بی رو داریم، ولی خب میدونیم که پی دی با پی بی با هم برابر هستن. خب میام و حول نقطه بی یک گشتاور میگیرم، سیگما ام حول نقطه بی مساویه با 0. گشتاور حول نقطه بی میگیرم. خب یه 36 تا پاد ساعتگرد داریم و به صورت ساعتگرد داریم و پی ای پاد ساعتگرد تنه گشتاور ایجاد میکنه، پی بی هم یا پی دی هم پاد ساعتگرد. پس اینا در مقابل هم قرار میگیرن. پس می نویسم 36 ضرب در فاصله اینجا، این مقدار که نداریمش البته، میذارم x برابر با مقدار پی ای برابر با پی ای ضرب در x به اضافه با پی بی ضرب در 2x، چون این فاصله 2x هست. خب x ها از طرفین ساده میشه و رابطه‌ای که به دست میاد اینه 36 برابر با پی ای به اضافه 2 تا پی بی. پس یه رابطه استاتیکی به دست آوردیم بین پی ای و پی بی. حالا بریم سراغ یه رابطه دیگه، چون الان 2 تا مجهول داره. رابطه دوممون اینه، اگر این میله BDE صلب باشه، یعنی میزانی که شکل متقارنه، یعنی میزانی که نقطه E میاد پایین با میزانی که نقاط D و B میان پایین با هم برابرن. پس یعنی دلتای B با دلتای E با هم برابره. خب پس میام دلتا ها رو می نویسم و با هم جمع، با هم مساوی قرار میدم. میگم دلتای B بایستی با دلتای E برابر باشه. پس نیرو توی میله آبی یعنی پی بی ضرب در طولش تقسیم بر مساحتش ضرب در مدول الاستیسیتش بایستی با نیرو توی میله ای ضرب در طولش تقسیم بر مساحتش ضرب در مدول الاستیسیتش برابر باشه، چون دلتا هاش بایستی با هم برابر باشن. خب میام این رو جایگذاری میکنم، یک مرتبه جایگذاری بکنم. خب دلتای توی بی میشه نیروی بی ضرب در طول میله آبی که هست نیم متر تقسیم بر مساحت میله آبی که داده 200 میلیمتر مربع، پس تقسیم بر 200 10 به توان منهای 6 ضرب در مدول الاستیسیتش که فولاد هست 200 گیگاپاسکال، 200 ضرب در 10 به توان 9 برابر با، حالا قسمت ای میشه پی ای ضرب در طولش که هست 14 تقسیم بر مساحت میله که داده 625 میلیمتر مربع و مدول الاستیسیته هم که 200 گیگاپاسکال. خب مقدار این 200 از دو طرف ساده میشه، 10 به توان 6 هم ساده میشه و میتونیم از این رابطه جدیدی بین پی بی و پی ای به دست بیاریم. پی بی خواهد شد، طرفین وسطین بکنیم، میشه 14 ضرب در این 200 تقسیم بر 625 تقسیم بر 15 میشه ممیز 256. یک مرتبه دیگه حساب کنم این رو، 14 ضرب در 200 تقسیم بر 625 تقسیم بر
پس میشه ممیز 256 صدم. پس مقدار پی بی میشه ممیز 256 صدم پی ای. این شد مقدار، این شد نسبت بین دوتا نیروها، نیروی پی بی و پی ای. خب حالا میتونم این مقدار رو تو رابطه بالایی، تو این رابطه جایگذاری بکنم و مقدار نیروها رو کامل به دست بیارم. اگر این مقدار رو جایگذاری بکنیم میشه 36 برابر با پی ای به اضافه 2 تا پی بی. به جای پی بی این مقدار رو قرار میدم 2 ضرب در ممیز 256 تا پی ای. خب میتونم از این رابطه مقدار پی ای رو به دست بیارم. مقدارش رو به دست بیاریم میشه 36 تقسیم بر پرانتز باز 1 به اضافه 2 ضرب در ممیز 256. مقدار پی ای میشود 23.8 کیلو نیوتن. خب اگر مقدار پی ای 23.8 هست میتونیم بگذاریم اینجا و مقدار پی بی رو هم به دست بیاریم. پی بی میشه همین عدد 23.8 ضرب در ممیز 256 میشود 6.1 کیلو نیوتن. خب از اینجا به بعد یه مسئله ساده میشه. چرا؟ به خاطر اینکه میخواد صورت سوال میخواد جابجایی، میخواد تغییر شکل یا جابجایی نقطه ای رو پیدا کنه. خب الان دیگه همه اطلاعات رو برای میله ای داریم. پس می نویسم دلتای ای برابر با نیرو که هست 23.8 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در طول میله رو داریم برای میله ای اف 14 تقسیم بر مساحت میله رو داشتیم 625 ضرب در 10 به توان منهای 3 منهای 6 میلیمتر مربع بود، منهای 6 و ضرب در مدول الاستیسیته که هست 10 به توان 9 گیگاپاسکال. خب میتونیم دلتای ای رو به راحتی اینجا به دست بیاریم. میشه 23.8 ضرب در 10 به توان 3 ضرب در 14 تقسیم بر پرانتز باز 625 ضرب در 200 10 به توان 3. 10 به توان 3 قرار میدم به خاطر اینکه میخوام این دوتا با هم دیگه ساده میشه. پس میشود میشه 76.1 ضرب در 10 به توان منهای 6 متر. یا میتونیم به میلیمتر هم تبدیلش بکنیم که میشه ممیز ضرب در 10 به توان منهای 6 یا ممیز 0.761 ممیز 0.761 میلیمتر. این رو ضرب در 10 به توان منهای 3 کردم تا تبدیل بشه به ضرب در 10 به توان 3 یا 1000 کردم تا تبدیل بشه به میلیمتر. میشه ممیز 0.761 میلیمتر. خب حالا بریم تنش ها رو حساب کنیم. تنش توی میله ای، میله ای اف سیگمای در ای اف میشود نیرو توی ای اف بوده 23.8 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر مساحت که هست 625 ضرب در 10 به توان منهای 6. خب این مقدار رو حساب کنم 23.8 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر 625 10 به توان منهای 6 میشود 338 میشود 38 مگاپاسکال. 38 مگاپاسکال. و اگر تنش رو توی میله آبی بخوایم پیدا بکنیم، سیگمای آبی میشود نیرو توی آبی که هست 6.1 ضرب در 10 به توان 3 تقسیم بر مساحتش رو داده بود صورت سوال 200 میلیمتر مربع. میشه 6.1 10 به توان 3 تقسیم بر 200 10 به توان منهای 6 میشود 30.5 مگا پاسکال. تنش توی آبی و تنش توی ای اف به دست اومد.